Assalamu alaikum. Dosta brother, my chemastum the Kufa stum the ziyarati mesame tamar. دیگه زیارت از نارا مشمول نشو میدم و دزریه عالم از مو که است که کدزمو دمن کاروان آقای موسوی دیگه درباره ازی چیزا مثلا تمام ما زینا معلومات برای شما فرامونم دیگه کدزمو باشین آقا صاحب سلام علیکم. و علیکم السلام. آقا درباره چیزی مثلا تمام چیزا که سر کم فالورای از مو دیدن والا از مو که سر کم درباره ازی نبودین که اگه چی کرامات داشت چی حیثیت کسی نشناخته میشن. بسم الله الرحمن الرحیم. کسایی که چینل از ما رسائل انشالله همه را با سلام مرسیم. بعد از سلام آرزو نمی که خدا همه آرزومندا را و دوستایی که فالو من اینا را برسن نده اینجا خدمت شما عرض شده که میثم تمار در زمان خود بهترین عالم پیامبر اسلام مسلمان شد. خانه‌اش از منطقه نهروان در بین ایران و عراق بوده. ای از اصحابهای حضرت پیغمبر بود. بعد از او از اصحابهای خاص حضرت علی بود. چند نفر اصحابهای خاصی داشت حضرت علی که رازها را برای ازوان میگفت. اینا راز نگهدار بود که یک شمی میثم تماره. حضرت علی طریقه شهادت چه رقم شهید میشه، در کجا شهید میشه، تمام را پیشکی برای ازی گفته بود. این وقتی امو جایی که میخواست را شهید کنه در دار بزنه، در اون جای وقتی که میمد زیر درخت کنار خانه ابن مسعود بود و نماز میخوان در پای درخت دور کرد، همیشه او رو آو میداد. مردم فکر میکرد که میثم دیونش در خلاصه الگویی میده. همین تمام چیزایی که مولا برایش گفته بود اینا تحقق پیدا کرد. بعد از شهادت مولا میثم تمار در زندان، من بلده زندانم در زندان مختار که قد میثم تمار یک جای شد. میثم تمار گفت تو عبیدالله زیاد را مکشی، تو قاتل از اویی. بعد از این میثم مختار اردویش در زندان کوفه یک جای بود. بازی گفت که عبیدالله زیاد را کس قاتل شد تو هستی. او گفت چطور؟ ما امر پانسی از مرد دست ما پانسی میشم. گفت ما از حضرت علی شنیدم. علی بود که صبحش کس از طرف یزید میخواست مختار پانسی کنه عبیدالله. بازرانی بود که خلاصه در نتیجه مختار هم بود که پیشگویی کده بود میثم تمار از قول حضرت امیر از زندان وقتی که میخواست عبیدالله زیاد دور پانسی بیده. همون چند نامه یزید از اینجا رسید که مختار اعلا شد. آخرش هم قتل از عبیدالله ملعون توسط مختار شد و خود از این اموت که مولا گفته بود و رقم در سر چوبه دار زده شد. همون جمع ذکر مولا رو گفت که گفت دندانه زیر میده که امو خزدان عزیزت که زبانه زیر کت خلاصه و این سر دار قد سر خواه میده اشاره میده ذکر مولا رو گفت تا این که همونجا از دنیا رفت 3 روز جنازه شم سر چوب دار منده بود. یعنی داستان مختصری از میثم تماره، تفصیلیش البته زیاده. امیدوارم که انشالله لطفاندوش نباشه دوستا بمیره با امید خدا ما آرزو که همه را برسونه. و السلام علیکم و رحمت الله. بسیار تشکر آقا صاحب، بسیار مهربانی. دوستا این بوده که آقای موسوی که از طرف زینا شما چقدر معلومات شما ملاو شد. دیگه امیده که انشالله ویدیو شما ضرور خوش شما مایا. میثم تمار کا مزار زیارتی میثم تمار. زیارت میثم تمار در کوفه. دوستا امیده که ویدیو خوش شممده باشه انشالله. دیگه چینل از مرا کاظم ولاگز را لایک کن، سبسکرایب کن اور خوب کمنٹس کن برای دوستا که سند کن، شیرینگ کنین، سپورٹ کن چینل برار خورا. بسیار مهربانی شما.